مسئول هماهنگی مناظرات شما بودم. اگر خاطرتون باشه اسم شما بنده رو یک دادید مناظره برای را مناظرات. خواستی. علی کل حال اون من نیومدم اینجا که با شما جر و بحث بکنم. مسئولش آقای نبودی من جانم. نیومدم اینجا با شما جر و بحث بکنم. مسئول فقط هماهنگی مناظرات حضرت علی. چند تا مناظره رو شما هماهنگی کردی؟ جانم شما چند تا مناظره رو هماهنگی کردی؟ خودتون ما کسی رو هماهنگی نکردم. همین گروهی که با هم خب دیگه داشتیم استاد، حالا شما فراموش کردید. ما او اصلا من هیچ کاره بودم. گروه هماهنگی ادعایی ندارم. تماس ها نبود، تماس ها بودون که در اونم زیاد فعالیت هم که اصلا نداشتی که همکاری بکنی. همکاری چندان اونجا هم نداشتی شما. فعالیت آنچنانی ما شما ندیدیم. الحمدلله اصلا همکاری هم فکر کنید نکردم من. بله من اصلا همکاری هم نه نکردم. خب یعنی فقط شما اینو از علی دوستانتون که اینجا اومدن منت به ما میگن میگذاری، که دوستانتون منت اومدن میگذاری به که ما من با میگن شما که دیگر همکاری علایالدین نمیکنم. دیگه به تو پول نمیده. دوستانتون اومدن نه میگن او علایالدین دیگه من به تو پول مسئول نمیده تو جرأت کامنت دیگران نیستم.